اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مباحثی که بسیار در نظر ما مهم است، ما یک استیتس هم در من فیسبوک دادم، او یکی در ازی فتنه های آخر زمان که ما شما قرار داریم و فتنه ها ما بارها در خدمت شما گفتم، فتنه ها یعنی یک سردرگمی و یک امتحاناتی که انسان خلاصی نداره، از رای فرار امکان نداره. محال است انسان از این فتنه ها و از این امتحانات آخر زمان محفوظ بمونه. لذا خب انسان کوشش کنه که از این فتنه ها از این مشکلات مقابله کنه از یک طرف. از دیگه طرف اگر توخ کنه در آخر زمان یکی از فتنه هایی که زیاد تاکید شده و ما بار در خدمت شما گفتم، او یکی در آخر زمان عقاید مردم مورد هجوم که قرار میگیره، یعنی عقیده های مردم سست میشه و برایش حمله میشه، شبهات و اشکالات و اعتراضات و مختلف از طریق سوشال میدیا، از طریق افرادهای خودغرض که یا در کینه مبتلا هستند یا در خودغرضی مبتلا هستند یا تاس داده میشه، اینها ما دین را که مورد هدف قرار میده و عقاید جوانها را مورد هدف قرار میده. لذا ما کوشش کنیم که یک چیزهایی که بسیار مهم است، چون ما وارد سوشال میدیا هستیم، فیسبوک، اینستاگرام، تیک توک و اکس و غیره، اینا تمام سوشال میدیا هسته دیگه. لذا ما باید کوشش کنیم که از کنار یگو ویدیویی که شبهه ایجاد مونه یا یگو برای دین از مورد خطر هسته یا که است عقاید مورد هدف قرار میده، یگو پوست اگر تو منی اینا هر کس باید از نا فاصله بگیری، از نا باید تو کنی، از نا باید فرار کنی. چرا؟ چون که ما واقعا در جایی نیستی که مطالعه موز یک طرف کم هسته، جوانها مطالعهشی کم هسته، کار دینی در او کمتر شده رایه. لذا مو بس بای از این تر کتاب ها را مطالعه کنیم. ما بعض اوقات در من فیسبوک میگردم بعضی از افرادها هر دو روز بعد یگو که برای دین یگو شبهه شده یا یگو کسی که یگو عالمی یا مولای یا یگو دیندار یگو غلطی کرده او را هایلایت مونه، تا کوشش کنه که مردم از دین که فرار کنه. مو باید سعی کنی انزی طرف افرادها فرار کنی. واقعا اینها مو افرادها هستن که مانند پاشا مانند زخم که میشنه یا مو منفی چیزها را که پیدا مونه، در حالی که واقعا اهل بیت علیهم السلام دین چی و فرامین چی و او احکاماتی که اینا از طرف خدا برای شمرده 100% اینها بسیار پر اهمیت است و ده حق است. لذا ما دیاد مست وقتی که ما کتاب لومه میخواندی، کتاب فقهی یا مکاسب و غیره میخواندی، اونجا همی یک بحثی بود که کتاب ضاله را، کتاب هایی که گمراه کننده هست، آیا مطالعه کنه یا نکنه. حتی برای بعضی از علما هم مگه کتاب ضاله را، یعنی کتاب گمراه کننده شما مطالعه نکنین که خطرناک است، که امکان داره که آهسته آهسته شما این کتابا را بخوانین یا یک ویدیویی یک فردی را گوش کنین که او مسلسل بر دین در اشکال مونه، مسلسل در بر دین یک شبهه ایجاد مونه، عادت شما مشاور گوش کنین یا او خود غرض است یا خودی گمراه شده، آهسته آهسته من ذهن شما یک شبهه که است ثبت میشه، یعنی من ذهن شما سابمیت میشه و من ذهن شما جای میگیره و میگردی که در یک زمان شما از خط حق و از خط حقانیت اهل بیت دور رفتین، بسیار کس دور رفتین، بسیار دور رفتین. ما همینجی مثالش میزنم، مثال الله یاری و انسان ها که بسیاری از افرادها گرویدشی میشه و افرادها گرویدشی هستند. الله یاری که است از طریق ولایت علی علیه السلام ما جوانها را جذب مونه، از بعد استی برای تقلید که است چک مونه، برای مراجعه که است چک مونه، برای مجتهدین که است چک مونه. چون که تو زیاد که است الله یاری را گوش کده، الله یاری را ویدیوهایشی توخ کده، مانند از که تو یک کتاب ضاله را، کتاب یک گمراه کننده را در اون مسلسل در که است خوانده رایی است. لذا برای تو یک کانسپت جور میشه، برای تو یک کانسپت یک عقیده برای تو که جور میشه و تو مطابق همزی عقیده خو که زبات پیش موری. از بعد اگر یگو کس باید درباره تقلید کا بیزنس خنده مونی، اگر یگو کس باید برای احکام الهی اگر گو توضیح بده یا مسئله اخلاقی را بیان کنه، تو میگنی که خود تو اونجا درو مسخره منی من فیسبوک دیده بعضی آیکونی همزو خندر که سر ایمونه. چرا؟ چون که تو در رمزو لاین یا همزو دایرکشنی ضاله یا زلالت که گرفته هسته، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، که خدای مرد زو را قرار ندی که اونجی گمراه کننده ها هستن. لذا باید احتیاط کنیم. من گفتم یک تذکر بدم شما را
که اگر کتاب‌ها را که میخوانین کتاب‌های صحیح را بخوانین، کتاب‌هایی که دایرکشن صحیح که شما را میده. فالتو فالتو کتاب‌های بعضی از مغربی ممالک را، بعضی از کمونیست‌ها را، بعضی از کتاب‌هایی که تا خود واقعا به او درجه نرسیده که لینین و مارکس را مطالب شیر بفهمی، ما از او کتاب‌ها خود چنگاو منی و خود شالو بالو منی کامرید مگی، از بعد میگنی در یک جایی که قرار گرفته که از دین بسیار کسته دور شده. خدا دزی آخر زمان مو شمور حفظ کنه و ثابت قدم بیله که مو در راه دین باشی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.